سلام، به پارت سوم از مدرسه قلاب بافی خوش اومدید. تو پارت های قبلی با هم دیگه تمام این علائم رو تمرین کردیم، تکرار کردیم، بافتیم و یاد گرفتیم که هر کدوم رو باید به چه شکلی اجرا کنیم. توی این پارت قراره با هم دیگه کم کم تمام این علامت رو کنار هم دیگه روی نقشه بخونیم و یاد بگیریم که از روی نقشه باید این علامت رو چجوری پیاده سازی کرد. خب برای شروع یه توضیحی از همین نقطه بدم و بریم که اولین موتیف قلاب بافیمون رو ببافیم. این نقشه همونطور که یادتون باشه نقشه گردش یا تبدیل پایه ها به هم دیگه است. ولی من فقط میخوام اینجا بهتون این نکته رو بگم که اگه بافتتون یه بافته مثل این مرکز نداره و از یک نوار زنجیره شروع میشه به بافت، باید چی جوری نقشه رو بخونیم. میخوام این نکته رو بهتون بگم که نکته در ادامه ویدیو قرار با هم دیگه بافت موتیف که داره مرکز هست و نقشه رو باید از قسمت مرکز بخونیم. تفاوت دارم با هم دیگه، میخوام از همین اول تفاوت ها رو با هم دیگه بدونیم، بشناسیم که بتونیم در نهایت اجرای بهتری داشته باشیم. برای کارهایی که دارای یک نوار زنجیره است، مرکز نداره، نقشه خوندن به این شکله. از جایی که ما برای شروع رج، ما به این رج که زنجیره هست رج شماره 1 نمیگیم، رج شروعه. ولی برای رج بعد که این قسمت زنجیره تبدیل داره، زنجیره‌ای داره که به جای پایه ها بافته میشه، از این قسمت، از این رج، این میشه تازه رج شماره 1مون. خب هر جا جز سمتی که این نوار زنجیره داشته باشه میشه رج شروعمون، نقطه شروعمون. نقطه شروع میشه اینجا، یعنی ما از اینجا نوار زنجیره رو میبافیم، تازه میرسیم به رجی که باید تبدیل داشته باشه و دوباره بافتمون برمیگرده و از این سمت خوندن ادامه پیدا میکنه. پایه هایی که هست بافته میشه، میرسیم این قسمت، به فرض این پایه آخرین پایه‌ای که باید بافته بشه، رج بعدش به این شکله که روی این نقطه باید زنجیره های تبدیل باشه، به ازای هر پایه‌ای که باید این نقطه جایگزین بشه و بافته بشه. زنجیره تبدیل داره. از این سمت دوباره نقشه رو به این جهت ما میخونیم. دوباره ببینید به صورت مارپیچ، یعنی به این شکل نقشه توی قسمت‌های رج بافی روی برگه یا روی گوشیتون باید بخونی. پس به چه جهتی شد؟ این سمت، این سمت، این سمت و این سمت، به این شکل. توی اجرام به این شکله که من نوار زنجیره رو بافته بودم، بافت رو برگردوندم، دوباره شروع اومد این قسمت، بافتم و انجام دادم. یعنی شما هر قسمتی که دارین میبافین، کاغذ رو همین سمت، نقشه همین سمته، ولی بافت تو دست شما هی میگرده که باز شروع برای شما توی حین بافت این سمت میفته. یعنی به این شکل نیستش که این قسمت رو ببافین، باف همین شکل باشه، از این سمت بخواین توی دست باف رو ادامه بدین. این اشتباهه. پس وقتی که بافته شد، دوباره باید بافت گردونده بشه و شروع از این قسمت بافته بشه. در ادامه بیشتر توضیح میدم تو پارت های بعدی، با هم دیگه بافت های دیگر رو داریم توضیح میدم و این مسئله بیشتر براتون جا میافته. اما امروز با هم دیگه قرار موتیف مربع ببافیم. موتیفیه که من برای شروع به همه هنرجوهام برای قدم اول این موتیف رو پیشنهاد میکنم. این موتیف رو الان با هم دیگه تمرین میکنیم و میبافیم، اما برای تمرین بیشتر موتیف مادر بزرگ رو بهتون پیشنهاد میکنم که لینکش رو این بالا میذارم براتون
و شما میتونه یا از همون هایلایت مدرسه قلاب بافی موتیف مادر بزرگ رو پیدا کنین و ببافینش. حتما این کار رو انجام بدین، حتما ببافین. من توی اون ویدیو هم یه سری نکته گفتم در مورد 2 مدل شروع براتون صحبت کردم که دیدن اون ویدیو خیلی براتون میتونه مفید باشه. حالا با هم دیگه قراره موتیف مربع کامل بافتش رو با هم ببینیم. موتیف مادر بزرگ موتیفیه که حالت شطرنجی داره که اون حالا تو ویدیوی مربوط به خودش میتونین مشاهده کنین. برای شروع ما به ماجیک رینگ نیاز داریم. ماجیک رینگ به این شکل اجرا میشه. ببینین توی نقشه ماجیک رینگ به این شکله، یه همچین چیز، یا حالا ترتمیزترین رو رسم میکنن. ببینین به این شکل یه همچین چیزی. همچین علامت هایی رو دیدین بدونین که یعنی باید این قسمت حلقه جادویی یا ماجیک رینگ ببافین. خب به چه شکله؟ ما نخمون رو روی دست میذاریم. من حالا پیشنهاد میکنم دور این انگشت به این شکل نگه میداریم. خب قلاب میره این قسمت. ببینید فقط توجه کنید، من این انگشتم رو روی این 2 نخ، یه ذره نخ رو بیشتر میگیرم، روی این 2 تا ثابت نگه میدارم، دستم رو بر نمیدارم. این قلاب زیر، نخ میاد بیرون، انگشتم تکون، این انگشت سر جای خودش ثابت هست، تکون نمیخوره. یک قلاب میگیرم، یکی دیگه و 3 تا میبافم، چون من برای بافتم برای شروع به پای بلند احتیاج دارم یا به دابل کروشه نیاز دارم. یک پشت قلاب، چون اینجا باید 3 تا پای بلند باشه، یکیش رو که با 3 تا زنجیره بافتم، 2 تا دیگر رو حالت عادی میبافم. یک پشت قلاب و این انگشتش هستم، دقت کنید سر جای خودش همچنان باقی هست. یک پشت قلاب، قلاب از زیر 2 نخ رد میشه، شستم همچنان سر جای خودش هست. ببینین پایه بافته میشه. حالا میتونم در بیارم انگشتم. خب اما 2 تا نخ باید همچنان بمونه. یک پشت قلاب دیگه، 2 نخ همچنان روی هم باشن و بافت باید زیر 2 نخ اجرا بشه. شد پایه بلند و 3 تا. حالا میریم روی نقشه با هم نگاه میکنیم. خب بیاییم با هم نقشه رو بخونیم. از مرکز شروع میکنیم به بافتن، مرکز کار رو پیدا میکنیم، شروع میکنیم به خوندن و بافتن. علامت وسط میگه ماجیک رینگ، همین چیزی که با هم اجرا کردیم. علامت بعدی رو از کجا باید بخونیم، کجا باید شروع کنیم. همیشه شروعمون طبق چیزی که من اینجا بهتون گفتم، نقطه شروع که نقطه تبدیل هست، شما باید به ازای پایه‌ای که میخوایم ببافیم زنجیره بزنیم برای شروع، چه مرکز داشته باشه چه نوار بافت باشه. پس نیاز داریم که دنبال نقطه شروع بگردیم. نقطه شروع اینجاست توی نقشه، 3 تا زنجیره. جهت بافت ما توی خوندن قلاب بافی
به این جهته. خب نقطه شروع رو من پیدا کردم. توی موتیف جهت خوندن نقشه همیشه به این سمته، همیشه به این جهته. موتیف یک بافتیه که مرکز داره، پاد ساعتگرد خونده میشه. یعنی الان ما 3 زنجیره رو بافتیم، حالا باید قدم بعدی بیایم اینجا پایه ببافیم. پایه ها 2 پایه بافته میشه. قدم بعدی این علامتی که جلوی کار هست چیه؟ زنجیره. 2 زنجیره حالا من باید ببافم. میاد اینجا 2 زنجیره رو میبافم. 1 2 2 زنجیره بافته شد. قدم بعدی چیه؟ من 2 زنجیره بافتم. بچه برای شروع سعی کنید برای خودتون توی نقشه علامت بزنید هر جایی که میبافین. 2 زنجیره بافتم. حالا باید 3 پایه بلند ببافم. 1 2 3 3 پایه بلند بافته بشه، چون باز یه علامت دیگه داریم. 3 پایه بلند. 1 پشت قلاب. توی ماجیک رینگ 2 نخی که این قسمت هست حتما باید با هم دیگه باشن، جدا نبافین. 3 پایه بلند. 1 2 3. علامت بعدی چیه؟ پس ما تا اینجا اینو بافتیم، اینو بافتیم، دوباره 2 زنجیره، بعد 3 پایه بلند ببافیم. 1 2 2 زنجیره، 3 پایه بلند داخل حلقه. 1 2 3. خب علامت بعدی چیه؟ من تا اینجا 3 رو بافتم، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. 2 زنجیره، 3 پایه بلند. 1 2 3. خب میرسم به نقطه‌ای که انتهای این رج هست و حالا باید به هم دیگه وصل بشن. علامت ها چی هن؟ 1 زنجیره، 1 علامت پایه کوتاه باید بافته بشه. خب من این قسمت که رسیدم، این نخی که آزاد هست، چون همچین درزی که موتیفمون نباید داشته باشه، همچین به هم ریختگی نباید داشته باشه کارمون. پس من اینو میکشم. ببین به راحتی باید این نخ جای حرکت داشته باشه و به این شکل کارتون جمع میشه کامل. تا جایی که جا داره کار رو من میکشم و جمع میکنم. اینجا کارم بسته شد. خب در انتها ما این نخ رو پنهون میکنیم توی باف. فعلا آزاد اینجا هست، کاری بهش نداریم. قرار شد 1 زنجیره اینجا بزنم و 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره و پایه کوتاهی که اینجا 1 نقطه شلال هم داره. حالا من اینجا با خودکار زیاد نتونستم براتون نشون بدم. 1 نقطه شلال هم داره اینجا نقشه. 1 زنجیره زدم و پایه کوتاه هم رو میارم به این قسمت. ببینین 1 2 3 به 3
نکن پایه کوتاه روی سومی بافته شده، روی سومی بافته میشه این پایه کوتاه به این شکل. شما میتونستین اینجا هم 2 تا زنجیره بزنین و به این نقطه با شلال وصلش کنین. علامت شلال وقتی میگم اینجا یه وقتایی توی نقشه ممکنه ببینین، ولی باعث میشه نخ بیاد این قسمت که این اشتباهه. ما همچین چیزی نمیخوایم. ما میخوایم نخ شروع همیشه قسمت گوشه مربع باشه، نه این قسمت. چون اگر این قسمت باشه، قسمت خطی که میفته وسط موتیف شما تا آخر این شکلی میره بالا. اما اگه خط شروع رو گوشه باشه، همیشه شروع این قسمته و موتیف شما تمیز نشون داده میشه. پس ممکنه تو نقشه های دیگه شما اینجا رو هم مثل این گوشه ها زنجیره ببینین و شروع این قسمت باشه، اما خودتون میتونین با تبدیل یک دونه زنجیره به پایه کوتاه نقطه شروع رو بیارین این قسمت، این گوشه. حالا جلوتر رفتین، حرفه‌ای تر شده، این کار کاملا دستتون میاد که باید به چه شکلی اجرا کنین. خب میریم برای رج دوم. تا اینجا رج اول بود، دومین تبدیل رو که اینجا میبینیم میشه برای رج دوم. من رج دوم رو هم میکشم بهتون نشون میدم. بچه ها رج دوم رو من تا نیمه بافتم که این قسمت شلوغ نشه و شما بهتر بتونین تشخیص بدین. ببینید ما الان قسمت شروع کار هستیم. 3 تا زنجیره باید ببافم، 3 تا زنجیره و بعد شروع کنم به زدن پایه بلند، بافتن پایه بلند. پایه بلند اولی در این قسمت باید بافته بشه، دومی روی این سومین زنجیره باید بافته بشه، سومین پایه بلند رو پایه بلند قبلی، چهارمین پایه بلند روی پایه بلند قبلی و 2 تا پایه بلند دیگه در این فضا باید بافته بشه. حالا بریم تو کار اجرا کنیم. این رو کامل تو ذهنتون نگه داشته باشین. خب قرار شد 3 تا زنجیره ببافیم برای شروع. 1 2 3. یک پشت قلاب چون پایه بعدی پایه بلنده و توی این فضا قرار بود بافته بشه. خب پایه بلند بعدی قرار بود روی سومین زنجیره، یعنی همون جایی که من پایه کوتاه رج قبل رو بافته بودم، از همونجا نخ میگیرم و پایه بلند بعدی رو میبافم و روی 2 تا پایه بلند بعدی هر کدوم یک پایه بلند باید بافته بشن. 1 2 و توی فضای بعدی تو این قسمت ببینین این فضا هر وقت نوار زنجیره دیدین در ترجیحاً برای اینکه کارتون قشنگتر باشه توی فضای خالی ببافین. 2 تا زنجیره برای این قسمت، 2 تا پایه بلند برای فضای خالی. 1 2 برای فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند بافتم. قدم بعدی چیه؟ 1 2 2 تا زنجیره. 1 2 2 زنجیره بافتم. بچه‌ها تا اینجا متوجه میشیم که 3 تا پایه بلند رج قبل تبدیل شدن به 1 2 3 4 5 6 7 تبدیل شدن به 7 پایه بلند. پس ما این قسمت هم باید 7 تا پایه بلند داشته باشیم، یعنی هر رج
2 تا پایه بلند به این بخش، 2 تا پایه بلند به این سمت اضافه میشه. 2 تا زنجیره بافتم پشت قلاب. ببینین توی این فضا دوباره 1 2 تا پایه بلند هست. 1 2 و روی این 3 تا پایه بلند 3 تا پایه بلند بافته شده. 1 یه پایه بلند رو جا انداختم. 2 تا رو میذارم کنار که جاش مشخص بشه. 1 2 3. حالا تو فضای خالی بعدی 2 تا پایه بلند میبافم. 1 2. تا اینجا نقشه کامل اجرا شد. طبق چیزی که کشیده بودم کامل اجرا شد. ادامه نقشه رو بکشم. ادامه نقشه رو هم براتون کشیدم. حالا نوبت 2 تا زنجیره، 7 تا پایه بلند به همون ترتیب و دوباره 2 تا زنجیره، 7 تا پایه بلند و زنجیره و پایه کوتاه. خب بریم ببافیم اینو. 2 تا زنجیره تو این فضا. ببینیم هر ضلع مربع توی فضاهای خالیش 2 تا پایه اضافه میشه و روی هر پایه 1 پایه بلند بافته میشه. قسمتی گوشه ها 2 تا زنجیره فاصله ایجاد میکنه که ضلعمون بزرگتر بشه. 1 2 و حالا روی پایه ها پایه می بافیم. بچه ها این موتیف شاید برای بافت اول زیاد دلنشین نباشه، بافتتون یک میزان نباشه، کمی گیج کننده باشه یا چیزی که میخواین رو نتونین به دست بیارین. با تمرین، تکرار و دیدن دقیق ویدیو به راحتی از پسش برمیاین و به زودی کلی موتیف قشنگ و جذاب میتونین ببافین. نگران نباشید. خب این ضلع مربع هم بافته شد. 2 تا زنجیره فاصله رو میبافم. این قسمت هستم. حالا باید 7 تا پایه ببافم. 2 تاش برای این فضا، 1 2 3 تا پایه روی 3 تا پایه قبلی. دو تا پایه. ببینین هر گوشه 4 تا پایه میشه که 2 تاش برای این ضلع، 2 تاش برای ضلع کناریش. 2 تا زنجیره فاصله. من 2 تا پایه این ضلع رو بافته بودم. حالا باید 2 تای این رو ببافم. فراموش نکنین اینو که بافتتون کامل باشه. 2 تای اینو میبافم و حالا باید این قسمت رو آماده کنم برای شروع بافت رجب بد. ببینین 1 زنجیره و 1 پایه کوتاه که به 3مین زنجیرش وصل میشه. 1 2 3. هر گندمی 1 زنجیره به 3میش پایه کوتاه وصل میکنم به این شکل. بچه ها رجبت هم به این شکله. حالا من نمیکشم، دقیقاً مثل همین شروعش، فقط وسط
تعداد پایه هایی که باید روی پایه بافته بشه بیشتره. من این رو هم براتون ویدیو میگیرم. روی نقشه دیگه نیاز نیست بکشیم، چون از همینجا دوباره 3 تا زنجیره، دوباره 1 دونه اینجا و روی بقیه پایه ها باید پایه بخوره. 2 تا این گوشه اضافه میشه، 2 تا این سمت اضافه میشه و ادامه ما بینشون هم 2 تا زنجیره میخوره. به همین شکل هی مربعتون بزرگ و بزرگ و بزرگتر میشه و دیگه تا هر سایزی که بخواین میتونین این مربع رو ادامه بدین. من این قسمت رو هم براتون که بهتر جا بیفته میبافم. 1 2 3 1 پایه بلند میبافم و حالا روی پایه های دیگه پایه بلند، روی هر کدوم 1 پایه بلند. در آخر هر ضلع من تعداد پایه ها رو میشمارم. به هر ضلع تعداد پایه هر رج 4 تا پایه باید اضافه بشه. رج اول 3 تا پایه بود، رج بعدی 7 تا و همینطور 4 تا برای رج بعد اضافه میشه و تا انتها سایزی که دلتون بخواد. 2 تا به این قسمت. خب ببینین به این شکل میشه. این موتیف تا این قسمت بافته شد و من دیگه نمیخوام ادامه بدم، میخوام نخ رو بچینم. برای این کار قسمت انتهای کار رو با همون 2 تا زنجیره و توی سومین 1 2 3 و شلال زدن، یعنی این نخ رو گرفتم از همین حلقه رو قلاب ردش کنم و 1 تک زنجیره قفل میکنم. حالا میتونم بچینم و این کار من بسته میشه و به همین شکل. حالا نخ پشت رو میخواین پنهون کنین. ببینین فقط کافیه که با 1 سوزن یا سر قلاب ما بین بافت ببرین به این شکل. انقدر این کار رو ادامه بدین تا کامل نخ پنهون بشه. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین خوشحال میشم این کار رو انجام بدین. زنگوله پیج رو هم روشن کنین. تو پارت های بعدی قراره با هم دیگه آموزش های بیشتری رو ببینیم، دایره با هم ببافیم، مدل کاربردی ببافیم که برای حرفه‌ای تر شدن شما نیازه. همشون رو هم سعی میکنم از روی نقشه مثل همین کار آموزش بدم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.